أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلم يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم دعاهم فلبوه رضا ومحبة فلما دعوه كان أقرب منهم والذي حج الحجيج لبيته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. بینندگان گرامی، در جلسه قبل مطالبی را درباره فرضیت حج خدمت شما عرض کردم و گفتم که حج یکی از ارکان و اصول عبادی دین اسلام هست و دلایل وجوبش هم فراوان از آیات قرآن و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما کاملا محرز و مشخص هست. اما واقعا یک نکته بسیار جالبی که درباره تمام عبادات وجود دارد و چه بسا ما به آن توجه نمی کنیم این هست که الله متعال در کنار این که یک عبادت را به عنوان حق خودش، به عنوان حق الله متعال بر بندگان این عبادت را برای ما تعیین کرده و انجام عبادت در بسیاری از مسائل صرفاً حق الله متعال هست و حق بنده در این زمینه وجود ندارد. اما باز هم این لطف الله متعال هست که در این زمینه انجام وظیفه می کنیم. آن چیزی را که الله متعال به عنوان حق خودش و به عنوان یک فریضه بر ما مشخص کرده، ما اون فریضه الهی را انجام می دهیم، اما الله متعال در مقابل یک پاداش بسیار بزرگی را به خاطر انجام این عبادت به ما عنایت خواهد کرد و از این هم فراتر این عبادت را سبب و وسیله قرار خواهد داد برای این که کمکاری های ما، خطاها و اشتباهات ما، گناهان و معصیت هایی را که دانسته یا نادانسته انجام دادیم، این عبادات سبب می شوند که این گناهان من شما هم نادیده گرفته بشوند و الله متعال آنها را معاف بکند. درباره نماز اومده که هر نماز تا نماز دیگر کفاره گناهانی خواهد بود که انسان مسلمان در این میان انجام می دهد، این رمضان تا رمضان دیگر. و حتی درباره زکات، زکات یک طهره‌ای هست، پاکیزگی هست برای مال مسلمان و همچنین برای جان مسلمان، یعنی اندرون انسان مسلمان و قلب مسلمان با زکات دادن تطهیر می شود و پاک می شود. از حب مال انسان پاک می شود، از بغض و کینه و حرص و بخل و بسیاری دیگر از امراض باطنی و رذایل اخلاقی به وسیله همین زکات انسان از آن در واقع پاک و مبرا می گردد. درباره حج هم اگر ما نگاه بکنیم واقعا می بینیم که همین تأثیر را حج هم دارد، زیرا در روایتی هست از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه که رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم فرمودند: من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه. هر کسی که به حج برود و در حج دچار کارهای منهی عنه و خلاف نشود
و رفث نکند، یعنی با همسرش مخالفت نکند و فسق و فجوری را انجام ندهد، گناه و معصیتی را در زمان و در ایام حج و در حالت احرام انجام ندهد. رجع کیوم ولدته امه، وقتی که از حج برمیگردد گویا تازه از مادر متولد شده. تمام گناهانش را الله متعال معاف می کند. چه بسا انسان 50 60 سال 70 سال شاید 100 سال هم عمرش باشد و در آخرین سالها و ماهها یا روزهای عمرش به حج رفته باشد و الله متعال این فضیلت را و این نعمت را به آن عنایت کرده باشد، با این حج تمام گناهان عمرش معاف می شوند و مانند روز اول که از مادر به دنیا آمده پرونده اعمالش از گناه صاف و پاک می گردد. این روایت یک روایت صحیحی هست و متفق علیه در صحیح بخاری و مسلم روایت شده. و یک اتفاق جالبی افتاد برای حضرت عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنه. زمانی که مسلمان شد آمد در خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم و زمانی که میخواست با رسول گرامی اسلام بیعت بکند و دستش را در دست رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار بدهد، عهد و پیمان ببندد که از این به بعد مسلمان هست و پایبند بر فرامین و شریعت اسلامی، عرض کرد که یا رسول الله من بیعت میکنم منتها با یک شرط. بیعت من یک بیعت مشروطی هست و من شرطم این هست و خواسته و طلب من این هست که من بیعت میکنم به شرط این که گناهان گذشته من معاف بشوند. واقعا عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنه با این انگیزه آمده بود که مسلمان بشود، توبه کرده بود، از گذشتهش پشیمان بود. یا رسول الله من بیعت میکنم منتها میخواهم شرط بکنم که گناهان گذشته من معاف بشوند. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اما علمت ان الاسلام یهدم ما قبله و ان الهجرة تهدم ما قبلها و ان الحج یهدم ما قبله. این روایت در صحیح مسلم هست. میگه عمرو بن عاص مگر نمیدانی که اسلام گذشته را از بین میبرد؟ مگر نمیدانی که هجرت کردن از مکه به مدینه گناهان گذشته را معاف میکند؟ مگر نمیدانی که حج سبب میشوند گناهان قبل از این بخشیده و معاف بشوند؟ واقعا این حج اگر حج مبروری باشد، اگر حجی باشد که انسان مطابق با سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم این حج را به پایان برساند، مطمئناً یکی از بزرگترین کفاره ها و مایه معاف شدن و بخشوده شدن گناهان هست. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه میگوید رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند العمرة الى العمرة کفارة لما بینهما والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه. این عمره تا عمره دیگر که شما انجام میدهید کفاره گناهانتان خواهد شد و حج مبرور هیچ پاداشی غیر از بهشت ندارد. الله اکبر. انسان مسلمان اگر حجش حج مبروری باشد، حجی که در آن بر و احسان کرده باشد، حجی که در آن از فسق و فجور و گناه دوری بکند، حج مبرور پاداشش بهشت برین و بهشت جاویدان الله متعال هست. و اضافه بر این در ایام حج روزی را ما داریم به عنوان روز عرفه که یک فضیلت منحصر به فردی را دارد که در طول سال هیچ روزی این فضیلت را ندارد. در میان شبها اگر ما نگاه بکنیم، با ارزشترین شب و شب قدر شبی هست که در ماه مبارک رمضان هست و به خاطر ارزشی که دارد اسمش هست شب ارزش و شب مقام و والایی.
اگر بخوایم یکی از روزهای سال را با شب قدر مقایسه بکنیم، آن روز عرفه هست. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها می‌فرماید که رسول گرامی اسلام صلی الله علیه وسلم فرمودند: ما من یوم اکثر ان یعتق الله فیه عبدا من النار من یوم عرفه و انه لیدنو ثم یباهی بهم الملائکه. در صحیح مسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که در هیچ روزی به اندازه روز عرفه الله متعال انسانهای گناهکار را و انسانهای جهنمی را از جهنم آزاد نمی کند. در این روز هست که الله متعال افتخار می کند به مسلمانان، مباهات می کند در مقابل فرشتگان که ببینید بندگان من هر یکی از یک جایی و منطقه‌ای و سرزمینی آمدن در اینجا فقط و فقط به خاطر ندای الهی و به خاطر این فراخان شرعی در اینجا در واقع جمع شدند و میخواهند که این شعیره الهی را و این فرض الهی را در اینجا انجام بدهند. پس مبارک باد برای شما حجاج بیت الله الحرام، مژده باد به شما کسانی که تصمیم دارید که به حج بروید. این بخشودگی و این مغفرت و این رحمتی که الله متعال برای شما در نظر گرفته که انشاءالله زمانی که الله متعال شما را مشرف گردانید به سرزمین وحی و به سرزمین مکه، برادران مسلمانتان را هم از دعای خیر فراموش نکنید. تا برنامه دیگر که در خدمت شما خواهم بود، تمامی شما را به الله متعال می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلموا يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم دعاهم فلبوه رضا ومحبة فلما دعوا